مسئله 273. این مسئله میگه که برای برای شکل‌های A, B و C بیایید این مجموعه رو با یک سیستم نیرو کوپل توی نقطه O شبیه سازیش بکنید. خب پس عملا همه نیروها و گشتاورها یا اثرشون رو بایستی به نقطه O منتقل بکنیم. این هم یک 6 ضلعی هست که حالا تو قسمت A و B یک 6 ضلعی داریم که که نیروها روی اضلاعش هستن. توی قسمت C یک 5 ضلعی داریم. خب قسمت A رو اول حل کنیم. توی قسمت A اگه دقت بکنید قسمت A خب یه نیروی F داریم، یه نیروی F هم از این طرف و دو تا نیروی F هم اینجا هست. دقت کنید وقتی ما به نقطه O میخوایم منتقل بکنیم این دو تا F ها، این F های سمت که روشون ضرب در میکشن، این F ها هم دیگه رو خنثی میکنن و خب فقط این دو تا F باقی میمونه به نقطه O میرسه. پس توی نقطه O ما عملا از لحاظ مقداری بردار نیرومون میشود 2F. پس 2F نیرو خواهیم داشت توی نقطه O، یعنی این F و این یکی F. خب از لحاظ گشتاور چه اتفاقی میفته؟ بریم ببینیم گشتاورش چی میشه. خب وقتی دو تا نیروی F به نقطه O منتقل میشن، اینها خب گشتاورشون همدیگه رو خنثی میکنه چون اینا همجهت هستند، یعنی یک گشتاور از این سمت داریم، یک گشتاور هم از این سمت داریم، این دوتا همدیگه رو خنثی میکنن. اما دو تا نیروی Fی که پررنگش میکنم اینها با هم یک کوپل میسازه و گشتاور یا کوپل میشه یکی از نیروها ضرب در فاصله شون. خب حالا فاصله این دوتا چقدر هست؟ اگر دقت بکنید میبینیم این فاصله برابر با دی دومه. خب این فاصله هم پس برابر با دی دوم میشه، این فاصله برابر میشه با دی. پس فاصله این دوتا برابر خواهد بود با همین دی که اینجا داریم میبینیمش. پس M میشود یکی از نیروها ضرب در فاصله شون. خب این مال قسمت A مسئله. بریم سراغ قسمت B. توی قسمت B چه اتفاقی میفته؟ توی قسمت B اگر دقت بکنین ما دوتا نیرو داریم که این دوتا نیرو به صورت افقی به صورت کج میشه تجزیهشون کرد، این هم به این شکل و این شکل. خب دقت بکنید مؤلفه های عمودی این نیروها هم دیگه رو خنثی میکنه و فقط مؤلفه های افقیشون هست که در یک جهت قرار میگیره. پس من دو تا مؤلفه افقی برای این نیرو خواهم داشت و ضمناً یه F هم داریم که بایستی بهش اضافه بشه. خب بریم ابتدا زاویه رو حساب کنیم. برای یک 6 ضلعی زاویه های داخلی یک 6 ضلعی می شود 120 درجه. اگر خاطرتون نیست اینجا به دستش میاریم. یک 6 ضلعی اگر داشته باشیم میتونیم 6 ضلعی رو تبدیلش بکنیم به 4 تا دونه مثلث. پس مجموع زوایاش میشه 4 تا 180 درجه چون 4 تا مثلث داریم و 6 ضلعی چند تا زاویه داره؟ 6 تا زاویه تقسیم بر 6. پس این با این ساده میشه 30 درجه و 120 درجه میشه زاویه داخلی یک 6 ضلعی. خب اگر زاویه داخلی یک 6 ضلعی 120 درجه هست پس نصفش میشود 60 درجه، یعنی مؤلفه افقی این F که رو به سمت چپ هست میشود F کوسینوس 60 درجه. این F رو هم به همین ترتیب مؤلفه افقیش میشود F کوسینوس 60 درجه. پس توی نقطه O ما دو تا دونه F کوسینوس 60 درجه داریم به اضافه یه F دیگه. خب کوسینوس 60 درجه با سینوس 30 درجه برابره، پس برابر با نیم هست. 2 تا نیم میشه 1. پس در مجموع ما 2F نیرو خواهیم داشت توی نقطه O. این مال نیروها. گشتاورش چه شکلی هست؟ خب گشتاورش میشه نیروی ضرب در بازو دیگه، چون عمود هست بهش. منتها 3 تا نیرو توی یک جهت هستن و هر 3 تا نیرو به صورت کمک هم گشتاور ایجاد میکنن. خب بازو هم برابر با دی دوم هست. پس گشتاورش میشود 3 تا نیرو ضرب در دی دوم یا به اصطلاح 3 دوم F ضرب در دی. این هم مال قسمت B. برای قسمت C به چه شکلی هست؟ توی قسمت C اگر نگاه بکنید این دوتا نیروی F همدیگه رو به این شکل مؤلفه های افقیشون خنثی میشه و مؤلفه های عمودیشون لازمه که با همدیگه جمع بشه. از طرف دیگه یه مؤلفه و یه F هم به صورت افقی از این سمت داریم. پس من برای نقطه
برای این شکل D میتونم بنویسم F برابر با بردار F مون برابر با یه دونه منهای Fi دارم، یعنی این رو نوشتم وقتی به نقطه O منتقل میشه و مؤلفه‌های افقی این دوتا همدیگه رو خنثی میکنن، مؤلفه‌های عمودیشون رو باید پیدا کنم و با هم جمع کنم. خب برای اینکه مؤلفه‌های عمودیشون رو پیدا کنم ابتدا میام زاویه داخلی یک 6 ضلعی رو که زاویه داخلی 6 ضلعی که 120 درجه بود، الان اگر که این زاویه رو من بخوام پیدا بکنم یه 90 درجه ازش کم بکنم از 120 میشود 30 درجه، یعنی این F با محور عمود زاویه 30 درجه داره میسازه. خب پس F مؤلفه عمودیش میشود F کوسینوس 30 درجه، پس به اضافه با 2 تا F کوسینوس 30 درجه دارم رو به بالا J. F کوسینوس 30 درجه کوسینوس 30 درجه رادیکال 3/2 هست، رادیکال 3/2، پس F می شود منهای F I به اضافه با رادیکال 3 F J. این مقدار F توی بردار F توی نقطه O. حالا برای گشتاور چی؟ برای گشتاور این گشتاور قاعدتاً به صورت پادساعتگرد گشتاور ایجاد میکنه، این نیرو به صورت ساعتگرد ایجاد میکنه، این نیروی این طرفی به صورت پادساعتگرد ایجاد میکنه، بازوهاشون هم که همه یکسانه پس همدیگه رو خنثی میکنن و ما فقط این نیرو رو داریم که گشتاور حول نقطه O ایجاد میکنه، پس M میشود نیرو ضرب در بازوش رو هم که به صورت D2 داریم دیگه، پس گشتاور برای نقطه O توی شکل C میشود F ضرب در D2.